چگونه میتوان پول درآورد؟ در اینجا چند پاسخ معمولی و در جواب سوال مطرح شده اومده و فقط مشکلی که داره اینه که این پاسخها نادرست هستند. الف، رفتن به دانشگاه و سپس دنبال کار بگردید تا شاغل بشید. ب، خودتون کسب و کار خونگی را بندازید. جیم، خرید امتیاز یه برند. دال، در بخت آزمایی برنده بشید. در میان پاسخهایی که عنوان شد، گزینه برنده شدن در بخت آزمایی بهترین شانسیه که میتونید روی اون سرمایه گذاری کنید. در آمریکا هر ماه بیش از 22 نفر در بخت آزمایی میلیونر میشن. درسته. احتمال برنده شدن در هر بخت آزمایی 1 به 7.1 میلیون نفر هست. در حالی که رفتن به دانشکده و شغل پیدا کردن، به راه انداختن کسب و کار یا خرید برند تجاری کوچک، هر سه اونها احتمال بیشتری برای موفقیت فرد به همراه داره. اما هزینه انجام هر یک از اونها به مراتب بیشتر از $1 هست که برای خریدن یه بلیت بخت آزمایی پرداخت میکنید. برای افرادی که میخوان در حیطه دانش، مهندسی، پزشکی یا حقوق فعالیت کنن و یا برای اشخاصی که دنبال تحقیق و تدریس هستن، تحصیل کردن در دانشگاه میتونه بهترین گزینه باشه. اما هزینه تحصیل در دانشگاه هر سال بیشتر از سال قبل میشه. البته هر چه دانشگاه بهتر باشه، به طبع شهریه اون هم بیشتر خواهد بود. حقیقت اینجاست که از هر 10 تحصیل کرده دانشگاه، 9 نفر از اونها تمایلی به انجام فعالیت در رشته‌ای که براش زحمت کشیدن ندارن. کارشناسان اقتصادی مدعی‌اند که افراد در طول زندگیشون 7 یا 8 حرفه کاری مختلف رو تجربه میکنن. اما تنها معدود افرادی هستند که پس از فارغ التحصیلی از دانشگاه قادرند $50,000 که جهت تحصیل در مدت 4 سال یا بیشتر از اون خودشون یا والدینشون سرمایه گذاری کردن رو در بیارن. احساس میکنید که اهمیت مالی و شغلی ثابت دارید، ولی هر روز اتفاقاتی رخ میده که خلاف اون ثابت میشه. جورج میگه امروز با اینکه درآمدی رویایی به دست میارم، باز هم دخل و خرجم با هم یکسان نیست. او تا سال پیش برای کمپانی IBM کار میکرد و کارش بسیار موفق بود. یه مدیر بازاریابی که سالانه بیش از $70,000 درآمد داشت. جورج با خودش فکر کرد با استخدام شدن در شرکت IBM که شهرتی جهانی داره، برای تمام عمر بدون دغدغه خاطر زندگی خواهد کرد. اما جورج سال پیش به همراه 60,000 کارمند دیگه از کمپانی IBM اخراج شد. او 8 ماه به دنبال شغلی مناسب گشت و سرانجام در یک ایالت دیگه به کار فروشندگی مشغول شد. البته با درآمدی کمتر از $48,000 در سال. حالا به عناوین تیترهای اصلی مجلات مشهور نگاهی میندازیم. نسخه اخیر مجله تایم از خوانندگان خودش سوال کرده بر سر شغل‌های بزرگ آمریکایی چی اومد؟ در نسخه از مجله فورچون اومده بیکاری. بیکاران امروز نسبت به گذشته افراد مسن و تحصیل کرده هستند که مدت زمان بیشتری رو برای کار انتظار میکشند. در نسخه از US News World Report نوشته شده کارمندان بیکار دهه 90 ناله میکنند. شغل من کجا رفت؟ در سال 1993 بیش از 700,000 شغل در آمریکای شمالی تعطیل شد. در حال حاضر روزانه 3100 فرصت شغلی در ایالات متحده از بین میره. در حقیقت 47% از 500 شرکت بزرگی که در سال 1980 نام اونها در مجله فورچون به چاپ رسید، دیگه فعالیتی ندارن. این بیانگر اون هست که به طور خالص هر سال بیش از 5 میلیون فرصت شغلی تعطیل میشه. پول زین پیلرز، کارشناس اقتصادی مشهور و نویسنده کتاب ثروت نامحدود، ادعا کرده که تا سال 2000 20% آمریکایی‌ها بیکار میشن. این تنها آمریکایی‌ها نیستند که دچار چنین بحرانی شدند، بلکه این معضل جهانیه. به عنوان مثال در کشور ژاپن استخدام مادام العمر با فرهنگشون عجین شده.
اما شرکت سونی که تمام دنیا از صنایع الکترونیک اون تغذیه میشه 20% از نیروی کاریش رو بیکار کرد. فرق نمیکنه کجای دنیا زندگی میکنین. اون چیزی که اهمیت داره اینه که دیگه امنیت شغلی وجود نداره. به علاوه تا به حال هیچ کس نتونسته به امنیت مالی برسه. در حالی که استقلال مالی اونها کمتر هم شده. با کار کردن برای دیگری تنها از 25% از ارزش واقعی توانتون بهره مند شدین. پس اگه به دنبال پول هستین، چرا رئیس خودتون نباشین؟ چرا شغلی کوچیک برای خودتون راه اندازی نمی‌کنین؟ پاسخ صحیح رو در اینجا میارین. 80% کسب و کارهای کوچیک در همون 2 سال اول با شکست روبرو میشن. 80% از افرادی که تجارت خودشون رو ادامه دادن نمیتونن بیشتر از 5 سال دوام بیارن. و 80% از کسانی که تونستن دوام بیارن قطعاً نمیتونن جشن 10مین سال تأسیس شرکتشون رو برگزار کنن. فکرش رو بکنید، تا به حال با چند شرکت 10 ساله ارتباط کاری داشتین. هزینه اولیه راه اندازی کسب و کار کوچیکتون قطعاً بسیار بالا خواهد بود. حتی برای کوچکترین و پیش پا افتاده ترین کار ممکن هم نیازه که خونتون رو گرو بذارین. از هر کسی که میشناسید قرض بگیرید و حتی اعتبار مالی خودتون رو به خطر بندازید. و فقط یه هدف مشخص دارین. امتحان بخت خود. این کار دقیقاً یه ریسک بزرگه که میشه در یه بازی انجام داد. از بین 125 نفر یکی برنده خواهد شد. هنگامی که کارفرما خودتون هستین، هیچ فرقی نخواهد کرد که چند ساعت براش وقت بذارید. چون برای تمام 24 ساعت در روز صاحب اون هستید. تمام کسانی که کسب و کاری کوچک برای خودشون دارن، به طور متوسط حداقل روزی 14 تا 16 ساعت و در هفته حداقل 6 روز برای همون زمان میذارن. در حقیقت بیشتر چنین کسانی صاحب شغل خودشون نیستن. شغلشون صاحب اونهاست. به قول مایکل گربر، نویسنده کتاب افسانه الکترونیک، بیشتر افرادی که برای خودشون کار میکنن در واقع انگار استخدام شده خودشون هستن. خب، حالا به سراغ خریدن برند تجاری کوچیک میریم. این کار پیشنهادی بی‌نظیره. چون اگه بخوایم از طریق اون کاری به راه بندازیم، ریسک شکست خوردن در اون بسیار پایینه. این اتفاق در صورتی رو خواهد داد که فرد برند ثابت شده و تکراری رو راه اندازی کنه. چون مردم شناخت کافی و وافی نسبت به نام تجاری و محصولاتش دارن. و فقط کافیه یکی از این برندها رو خریداری کرده و شروع به کار کنی. و از این رو هست که به نامهای تجاری شاه کلید میگن. چون فقط کافیه که برای خریدنش پول پرداخت کنید. کلید رو بچرخونین و استارت بزنید. و بعدش در ماشین تجارت خود بنشینید و در بزرگراه موفقیت کسب و کار حرکت کنید. امروزه برندهای تجاری بیش از 35% از تمام کالاها و خدمات رو پوشش میدن. اجناسی که نامهای تجاری رو به دوش میکشن اکنون در آمریکا بیش از 800 میلیارد دلار در سال از تولید به مصرف فروخته میشن. برای خرید یک برند تجاری موفق هزینه‌ای بالغ بر $85,000 باید پرداخت. بدون در نظر گرفتن هزینه مکان، تجهیزات، نیروی انسانی و وسایل مربوطه. همچنین خریدار این برند باید تا زمانی که صاحب اون هست درصدی از فروش خودش رو به شرکت اصلی پرداخت کنه. چه فروشش همراه با سود باشه و چه زیان. این تنها دلیلیه که 1/3 از افرادی که نمایندگی برند رو دارن ورشکست میشن. 1/3 سر به سر میکنن و فقط 1/3 از این نمایندگان از سود فروش محصولات بهره مند میشن. اینجاست که احتمال موفقیت در خرید برند تجاری بیشتر از برنده شدن در بخت آزمایی هست. ولی خرید یک بلیت و بردن $100,000 راه مطمئن‌تری هست تا ریسک کردن با احتمال شانس موفقیت 1/3. اونچه همه مردم به اون نیاز دارن اینه که از دانشکده، یافتن شغل
به راه انداختن کسب و کار کوچک برای خود و خریدن برند تجاری بهترین استفاده را ببرن. و صد البته اگه کمی شانس هم به اون اضافه بشه بهتره. چی میشد اگه راهی وجود داشت که میتونستین از طریق شغل حرفه‌ای و ثابت کسب درآمد کنید که از پس سرمایه اولیش بر بیایید؟ تسلط و خلاقیت در کار به عهده خودتون بود. میتونستید در اون خودتون رئیس باشین. خودتون تعیین کنید که پاره وقت یا تمام وقت در اون فعالیت داشته باشین. و یا اینکه کی، کجا و با چه اشخاصی در ارتباط کاری باشین. در این حال در اون آموزش میگرفتید و مهارت کسب میکردید. قابل تکثیر باشه و قبل از شما 10,000 نفر دیگه اون رو امتحان کرده باشن. واقعا همون درآمدی رو در اون کسب کنید که حق شماست. و فقط با کمی شانس میتونستید به موفقیت‌های چشمگیر دست پیدا کنید و پول بسیار زیادی به جیب بزنید. و چی میشد اگه این فرصت شغلی در اختیار همه افراد قرار گرفته میشد؟ چی میشد اگه در اون سن، جنس، نژاد، میزان تحصیلات، مذهب، سابقه خانوادگی، سرمایه اولیه، موفقیت‌ها یا شکست‌های گذشته و نظیر اون هیچ یک اهمیتی نداشت؟ و چی میشد اگه شما عضو سریع‌ترین و پرقدرتمندترین بیزنس آزاد بودین؟ یعنی انقلاب بازرگانی خانگی. در سال 1993 درآمد حاصل از کسب و کارهای خانگی مبلغی بالغ بر 382.5 میلیارد دلار بوده. در حال حاضر 35 میلیون شغل خانگی در آمریکا وجود داره و در هر 11 ثانیه یک شغل جدید به تعداد اون اضافه میشه. کارشناسان پیش بینی کردند که تا سال 1995 44% از تمام خانوارهای آمریکایی یه دفتر کار در خونه خودشون خواهند داشت. چی میشد که شما هم یکی از اونها بودین؟ چی میشد اگه پیشرفت‌ها در این حوزه بر پایه کمک به موفقیت‌های دیگران هم می بود؟ چی میشد اگه به جای اینکه برای رقابت بیرحمانه پا روی شونه‌های همدیگه بذاریم و با چنگ و دندون از هرم سازمانی بالا بریم، بتونیم به همدیگه هم برای رسیدن به پول، پیشرفت و شهرت کمک کنیم؟ از همه مهمتر این که هر چقدر بیشتر به اونها کمک میکردین، خودتون به منفعت بیشتری میرسیدین. و چی میشد اگه میتونستین درست همون میزانی که مستحق اون هستین درآمد کسب میکردین؟ اگه داشتن درآمدی از $300 به $500 و به $1,000 برای کار نیمه وقت و حقوقی از $3,000 تا $5,000 و حتی بیشتر برای کار تمام وقت واقعاً به حقیقت میپیوست. آیا شما نمیخواید سالیانه $12,000 اضافه درآمد کسب کنید؟ 2 یا 3 برابر شدن درآمد فعلیتون چطور؟ آیا فکر میکنید به راستی میشه؟ چی میشه اگه افراد موفق در کسب و کار میتونستن درآمد ماهیانه‌ای بالغ بر $10,000 و یا $30,000 به خونه می آوردن و بعضی از این اشخاص حتی خیلی بیشتر از این رقم رو؟ آیا هیچ کدوم از این چیزها براتون جالب نیست؟ اگه تمام اونچه که تا الان خوندید از نظر قانونی، واقعی و عملی باشه و دیگران هم درست مثل شما به اون عمل کرده و موفق شده باشن، این خود دلیل محکمیه برای انجام شدن کار. حتی در حال حاضر هم که مشغول خوندن این متن هستین، این شغل در حال انجام هست. آیا تمایل دارید که نگاهی دقیق تر به اون داشته باشین؟ باید بگیم تمام اونچه که تا کنون خوندین کاملا حقیقت داره و همون گونه که میلیون ها نفر در سراسر دنیا مطلع شدن که فروش از طریق بازاریابی شبکه‌ای میتونه کلید کسب و کار پردرآمدی باشه که مستحق اون هستن تا بتونن توسط اون سبک زندگیشون رو اون گونه که در رویا داشتن تغییر بدن، به علاوه کلی چیزهای دیگه. ممنون که تا این بخش از کتاب همراه من بودین. امیدوارم از شنیدن کتاب لذت برده باشی و براتون مفید بوده باشه.
بخش‌های بعدی در روزهای آینده تهیه و به اشتراک گذاشته میشه. خوشحال میشم که همراه من باشین و با لایک، سابسکرایب و نظراتتون و همینطور با به اشتراک گذاری از من حمایت کنین. اگه هم کتاب خاصی مد نظرتونه که به رشد و پیشرفت بقیه کمک میکنه، خوشحال میشم که اسمش رو در بخش کامنت برام بنویسید. باز هم ممنون از همراهی و حمایتتون. تا فردا در پناه خداوند باشید.